دو دلاور نیزه به دست چون پیل مست پیش اومدن. پر از جنگ و پر خشم کینه وران، گرفتند زان پس عمود گران. چو شیران جنگی برآشوفتند، همی بر سر یکدیگر کوفتند. فقط صدای شمشیر بود و سپر، برق تیغ بود و خروش دو پهلوان. اینقدر جنگیدن که از تشنگی دهانشون به خشکی کویر شد. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن بشین و گوش کن به داستامین و فن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این اپیزود 36 روایت شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستی که من داخل اون برای شما قصه میگم. اگر تمایل دارید به داستامینوفن کمکی بکنید، بزرگترین کمک شما به ما اشتراک گذاری این پادکست با سایر دوستانتونه. همینطور میتونید از طریق لینکی که در توضیحات هر اپیزود هست به داستامینوفن کمک مالی بکنید به هر میزانی که صلاح دونستید. اما قطعاً تأثیر خواهد داشت در روند کیفیت پادکست ما. زیاد صحبت نمی کنم. امیدوارم که از شنیدن اپیزود 36 لذت ببرید. کشته شدن پسرش هم دوباره عزادار شد. اما نبرد هفتم میان هژیر پسر دیگه گودرز و سپهرم بود. برون تاخت هفتم ز گردان هژیر، یکی نامداری سواری هژیر. سپهرم ز خویشان افراسیاب، یکی نام بر بود با جاه و آب. وقتی دو جنگجو مقابل هم قرار گرفتن، گرد تیره میدان مبارزه رو فرا گرفت. دو پهلوان مثل رقصنده ها میچرخیدن و شمشیر رو آنچنان در هوا تاب میدادن که زوزه رقص تیغ ها در آسمان مثل نغمه‌ای میپیچید. به شمشیر هر دو برآویختند، همی زآهن آتش فرو ریختند. در تیرگی هوای میدان از برخورد مداوم شمشیرها با هم آتش در هوا به رقص اومده بود. هژیر دلاور به کردار شیر، به روی سپهرم در آمد دلیر. به نام جهان آفرین کردگار، به بخت جهاندار با شهریار. یکی تیغ زد بر سر و ترگ اوی، که آمد همان در زمان مرگ اوی. هژیر هم به بالای کوه رفت و درفشش رو افراشت. به هشتم ز گردان ناماوران، بشد ساخت زنگی شاوران. که هم رزمش از تخم او خواست بود، که از جنگ هرگز نبرکاست بود. دو پهلوان گرز به دست به سمت هم تاختن. اینقدر جنگیدن که تاب و توان از دست و بازوشون رخت بربست. هر دو خسته و خونین روبروی هم نفس زنان ایستاده بودن، چرا که اسب‌هاشون هم از جنگ باز مونده بود. چنان تشنه گشتند که از جای خیش، نجنبید و ننهاد کس پای پیش. هر دو جنگجو به زبان اومدن که اینطور جنگیدن ممکنه هر دوشون رو از پا در بیاره و از تشنگی تلف بشن. پس فرصتی به هم دادن تا آبی بنوشن و دوباره به میدان هم بیان. با سودگی باز برخاستند، به پیکار کینه بیاراستند. به کردار آتش ز نیزه سوار، همی گشت بر مرکز کارزار. بدانگه که زنگ برو دست یافت، سنان سوی او کرد و اندر شتافت. زنگه در نهایت نیزه رو به کمرگاه پهلوان تورانی کوبید و اون رو از پا در آورد. فرود آمد از باره شد نزد اوی، بر آن خاک تفته کشیدش به روی. پس زنگه
جنگ رو پیروز شد و درفش گرگ پیکرش رو در بالای کوه علم کرد. اما هر کدوم از پهلوان‌های ایرانی درفشی مخصوص به خودشون رو دارن که طی اپیزود تکمیلی که قولش رو بهتون دادم به انواع درفش‌ها و نمادهاشون میپردازم. و اما نبرد نهم. برون رفت گرگین نهم کینه خواه، ابا اندریمان ز توران سپاه. جهان دیده و کار کرده دو مرد، برفتند و جستند جای نبرد. از اونجایی که هر دو نیزه‌دارهای قابلی بودن، از ابتدا با نیزه به جنگ هم شتافتن. نیزه دو جنگجو مثل چرخ و فلک در هوا میچرخید و فرود میومد، اما به نیزه بگشتند و بشکست پست. کمان برگرفتند هر دو به دست، ببارید تیر از کمان سران، به روی اندر آورد کرگسپران. کرگسپران اینجا به معنی سپری که از جنس پوست کرگدنه. اندریمان مثل تگرگ به سپر گرگین تیر میبارید. همی تیر بارید همچون تگرگ، بران اسپر کرگ و بر ترک و ترک. اما گرگین به محض اینکه اندریمان فرصتی رو فراهم دید تا تیر دیگه‌ای در کمان بذاره، تیر خدنگش رو به کمان گذاشت و آنچنان زه کمان رو کشید و رها کرد که صدای نغمه تیر به گوش سپاهیان هم رسید. یکی تیر گرگین بزد بر سرش، که بردوخت با ترگ رومی برش. تا تیر اول به هدف خورد، گرگین تیر دیگه ای رو از تیر دانش برداشت و بلرزید بر زین ز سختی سوار. یکی تیر دیگر بزد نامدار، همانگاه ترک اندر آمد نگون، ز چشمش برون آمد از درد خون. فرود آمد از بار گرگین چو گرد، سر اندریمان ز تن دور کرد. پس گرگین هم پیروز جنگ نهم شد. چو پیروز برگشت مرد از نبرد، درفش دلفروز بر پای کرد. جنگ دهم، مبارزه برته یا برته با کهرم. دهم برته با کهرم تیغ زن، دو خونی و هر دو سر انجمن. همی آزمودند هر گونه جنگ، گرفتند پس تیغ هندی به چنگ. دو پهلوان با تیغ هندی به هم پیچیدن و نتیجه این جنگ هم خیلی زود مشخص شد. یکایک بپیچید از او برت روی، یکی تیغ زد بر سر و ترگ اوی. که تا سین کهرم بد و نیک گشت، ز دشمن دل برته بی بیم گشت. فرود آمد از اسب او را ببست، بر آن زین توزی خود برنشست. توز یکی از شهرهای قدیم فارس و احتمالاً زین ساخته و بافته شده در شهر توز بوده، چون معمولاً توزی به پارچه کتانی که در شهر توز بافته شده باشه میگه. پس تا اینجای کار 10-0 دلاوران ایران در مقابل تورانی ها به پیروزی رسیده بودند. اما جنگ ما بین پیران و گودرز جنگ دیگه‌ای بود، چرا که دو سپهدار ایران و توران با هم روبرو می شدن و نتیجه این جنگ به تنهایی می تونست شرایط جنگ گروهی رو تغییر بده. سپهدار ایران و توران دو ژم، فراز آمدند در آن کین به هم. به آوردگاه سواران ز گرد، فرو ماند خورشید روز نبرد. دو پهلوان هر دو سالار سپاه، هر دو کینه خواه و دل پر درد. دو جنگاور با تیغ و خنجر و گرز و کمان به نبرد پرداختند. هر دو کار آزموده بودن و سالها بود که در میدان جنگ شمشیر می زدن. ابا خواست یزدانش چاره نماند، چرا کوشش و زور و یاره نماند. پیران لحظه به لحظه رمقش رو از دست میداد و در مقابل هنر و قدرت سالار پیر ایران هر لحظه خودش رو شکننده تر میدید. زیر هجوم گرز و شمشیر گودرز نفس به نفس خمیده تر می شد. گودرز اما 70 نفر از خاندانش رو در جنگ با توران از دست داده بود. هر بار که گرز رو پایین می آورد به یاد یکی از پسرانش می افتاد و از یزدان زور بازو طلب می کرد. اشک و خون به چشم دو پهلوان نشسته بود.
گودرز با سپر و زوبین به دنبال پیران به سمت کوه دوید. پیران که دید گودرز داره به سمتش میاد، از بالای کوه خنجرش رو مثل تیری به سمت گودرز پرتاب کرد. بینداخت خنجر به کردار تیر، بیامد به بازوی سالار پیر. خنجر بازوی گودرز رو پاره کرد و درد و خشم به جان پهلوان ایران نشست. چو گودرز شد خسته بر دست اوی، ز کینه به خشم اندر آورد روی. بینداخت ژوبین به پیران رسید، زره بر تنش سر به سر بردرید. زوبین گودرز با شتاب هوا رو درید و به زره پیران رسید. زره رو شکافت و بر جگر پیران این پیر مهربان رسید. برآمدش خون جگر بر دهان، روانش برآمد همان در زمان. چو شیر ژیان اندر آمد به سر، بنالید با داور دادگر. زمان به زهراب داده است چنگ، بدرد دل شیر و چرم پلنگ. چون این است خود گردش روزگار، نگیرد همی پند آموزگار. وقتی گودرز به بالای کوه رسید، چشمش به پیران افتاد. درید دل و دست و بر خاک سر، شکست سلیح و گسست کمر. چون این گفت گودرز که ای نر شیر، سر پهلوانان و گرد دلیر. جهان چون من و چون تو بسیار دید، نخواهد همی با کسی آرمید. آرام بخواب پیران. گودرز اما به یاد سیاوش و 70 پسر کشته شدش افتاد و آتش به جانش دوید. خواست سر پیران رو هم جدا کنه، اما خودش رو انقدر بدکنش ندید. پس درفش پیران رو بالای سرش علم کرد و سر پهلوان پیر رو زیر سایه اون گذاشت و بعد با بازوی خونچکان در بلندای کوه درفش خودش رو افراشت. در پایان روز دلاوران ایرانی با کشته های حریف که به اسب‌هاشون بسته بودن به لشکرگاه برگشتن. وقتی لشکریان گودرز رو در بین اونها ندیدن که گودرز بر دست پیران مگر ز پیری به خون اندر آورد سر، همی زار بگریست لشکر همه ز نادیدن پهلوان رمه. اما چند لحظی بعد درفشی پدید آمد از تیر گرد، گرازان و تازان به دشت نبرد. گودرز وقتی به پهلوانانش رسید، داستان نبردش با پیران رو باز گفت و از پیران و جنگیدنش به نیکی یاد کرد و اون رو شیر دل خوند. بعد هم رو به روحام کرد و گفت بیگمان بعد از نبرد امروز افراسیاب سپاهش رو از آب میگذرونه و من امیدوارم که خسرو با سپاه پشتیبان زودتر به ما برسه. گستهم جلو اومد و به گودرز گفت پهلوان، سپاهی رو که به من سپرده بودی بدون هیچ گزندی دوباره به خودت میسپارم. که ناگهان دیدبان ایران بانگ سر داد که خروشیدن کوس با کر نای، به جنباند آن دشت گوی ز جای. یکی تخت پیروزه بر پشت پیل، درفشان به کردار دریای نیل. هوا شد به سان پرند بنفش، ز تابیدن کاویانی درفش. به گردش سواران جوشن روان، زمین شد بنفش از کران تا کران. پس هر درفشی به پای، چه از اژدها و چه پیکر همای. ز کوه کنابت همان دیدبان، بدیدان شگفتی و آمد دوان. چون این گفت گر چشم من تیره نیست و زندوه دیدار من خیره نیست. ز ترکان برآورد ایزد دمار، همه رنجشان سر به سر گشت خار. چرا که کیخسرو با سپاه عظیمی تا یه روز دیگه به اینجا میرسه سرورم. این بود اپیزود 36 روایت شاهنامه به نثر. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. اما من دلم خیلی برای پیران سوخت. واقعا بغض کردم موقعی که داشتم اون قسمت رو میخوندم که توسط گودرز کشته شد اما امان نخواست و مرگ رو ترجیح داد به تسلیم شدن. چون واقعا هم کیخسرو رو اون نجات داد، تمام تلاشش رو هم کرد،
تا برسه به نجات سیاوش و جلوی گروه زره رو بگیره، جلوی افراسیاب رو بگیره از کشتن سیاوش، اما نتونست. فرنگیس رو نجات داد، بیژن رو از پای طناب دار نجات داد. یعنی اونقدری که پیران به ایرانی ها کمک کرد، خود ایرانی ها به همدیگه کمک نکردن. ولی خب مشاور افراسیاب بود، دستور پادشاه قطعاً نسبت به هر چیز دیگه‌ای براش ارجحیت داشت و اینطور هم به دست گودرز کشته شد. نظراتتون رو بگین لطفاً برام، حتما توی هر اپلیکیشنی که دارید پادکست رو گوش میدید یا توی توییتر و اینستاگرام، حتما شما هم یک گپی با من بزنید، نظراتتون رو در رابطه با شخصیت‌های شاهنامه، پیران، این که اصلا چه نگاهی دارین به این شخصیت‌ها، چطور باهاشون زندگی میکنین. من واقعا با این شخصیت‌ها زندگی میکنم، دوست دارم بدونم شما چه چیزی رو تجربه میکنید باهاشون. حتما پس نظراتتون رو با ما به اشتراک بگذارید و اینکه اپیزود بعدی رو از دست ندید که اپیزود بعدی اتفاقی خواهد افتاد که خیلی‌ها منتظرشن و توی کامنت های کست باکس حداقل بارها این رو دیدم که منتظر این اتفاقا. نمیگم چه اتفاقی که اسپویل نشه و ممنون که گوش کردید. اگر تمایل دارید به داستامینوفن کمکی بکنید، این پادکست رو به اشتراک بذارید، حتما کمک بزرگیه و یه لینکی هم هست در توضیحات هر اپیزود که اگر تمایل داشتید به ما کمک مالی بکنید، اون لینک بسیار جای مناسبیه. به هر میزان که صلاح دونستید میتونید در پروژه شاهنامه به نثر با ما سهیم باشید و ما رو برای تولید پادکست های با کیفیت تر همراهی کنید. تا اپیزود بعدی، خدا نگهدارتون.